پلیدی ها و زشتی ها به زیر خاک می‌ماندند. بهاری جاودان آغوش وا می‌کرد. جهان در موجی از زیبایی و خوبی شنا می‌کرد. بهشت عشق می‌خندید. به روی آسمان آبی آرام پرستوهای مهر و دوستی پرواز می‌کردند. به روی بام‌ها ناقوس آزادی صدا می‌کرد. مگو این آرزو خام است، مگو روح بشر هموار سرگردان و ناکام است. اگر این کهکشان از هم نمی پاشد وگر این آسمان در هم نمی ریزد، بیا تا ما فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو در اندازیم، به شادی گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم. هشدار که فردا دیر است. از خداوند می‌طلبیم که به رهروان راهش همتی دهد که از سیاهی بنبست‌ها بگذرند و قلب‌ها را چندان روشن کند تا چراغ حقیقت دوباره در شب ناباوری برافروخته گردد.